کاری کنی شوهراتم دوست داره، کاری کنی شوهراتم احترامش به جا بره. از در که در آمد پیش شوهر رسول، شوهر که صدا کرد در جوابش حتما کلمه لبیک یا کلمه جان شیرین استفاده برد. این هر گفتن یا نگفتن آداب زن مسلمان نیست. حضرت عایشه مادر ما میگه پیغمبر خدا هر باره که ما رو صدا میکرد یا ما او رو صدا میکردیم در جواب کلمه لبیک میشه. این خیلی بی‌آداب است که وقتی که زن در جواب شوهر ها بگوید یا نگوید. اما خیلی عزیز خیلی در این باب با اختلاف باشه. هر قدر تو خوش اخلاق باشی با آداب باشی شوهر تو رو دوست می‌داره. اما وقتی که بی‌آداب باشی ناپسند باشی بدان که خودت جبر می‌کنی، خودت به احترام می‌کنی، شاید زندگی تا ویران شود. خدا این روز به شما نشانت دهد. از این سبب بعد شوهرت خسر خوشامد احترام کن، خسر خوشامد دوست دار، همچون پدر و مادر. در حقیقت برای شما خسر خوشامد پدر و مادر اکی میشه. شما دو پدر داره، یکی پدری خودتان، یکی پدری شوهرتان. هر دو برای یکی مادر خودتان، یکی مادر شوهرتان. مثل که پدر و مادر خودتان دوست می‌داره، اینا را احترام کنید، اینا را دوست داره. رسول اکرم میگه من لم یوقر کبیرا بچه‌های خوش رو کدام زن داره خوب گوش کنه. من میدونم بین شما ده هست کسایی که 1 ساله 2 ساله نرفته پیش عروسش. شبها حضرت در کوچه های مدینه میگشتن، محافظ نداشتن، تلخ نداشتن مثل حاکمای امروز بارین. اونا عادل که بودن، عدالت داشتن، از کسی هراس نداشتن غیر از خدا. امروز که اینها عدالت ندارن، ظالمن، بنابراین به 50 100 تلخ نمیگردن. حضرت دستشان دیرشان بود، کوچه ها شب ساعت 1-2 شب بود میگشت. نزد یک دیوار رفت، از داخل خانه صدای یک خانم بلند شد. حضرت حیران شدن در این دل شب این خانم چی میگفته باشن؟ در رو حضرت میدن که اکثر مردها در جبهه بودن برای جهاد، برای خاطر همین پاسبانی میکرد حضرت امیرالمومنین عمر. رفتن نزد دریچه خانه، گوش انداختن که صدای بیت خانی یک زن بلند شد. این بیت میخوان، سرود میخوان. شاید خوشنامه نداشته ایده، ایالی به خوشنامه بودن. مضمون بیت عربی است، تو 4 مصرع فارسیش ترجمهش همین است. او خانم میگفت، به خودش غناره کرده که خدایا اگر خوف تو نمی بود، اگر ترس روز قیامت نمی بود، اگر عذاب دهشتناک دوزخ نمی بود، این شب من هم مثل دیگر خانم های شوهردار در این بالای کراوات منم جنبیده می استاد. این یک جورم می آورد، منم راحت و معیشت می کردم. حضرت عمر وقتی که شنید آب دیدشان جاری شد، رفت، گریهش آمد. رفتن نماز بامداد با گریه خواندن. گفتن عمر چی جبر کردی در این زنهای مسلمان با روان کردن شوهراشان به جبهه و به خط فرانت؟ نماز خواندن، رفتن خانه. رسول خدا حضرت حفصه مادرمان دختری حضرت عمر است، پیش دخترشان رفتن. مثل حاکمای امروزه فرمان ندادن گیره حفصه رو پیش من بیاره. خودشان خیستن رفتن نزد دخترشان. در آمدن سلام کردن، نشستن، گفتن جان من حفصه، گفتن تو همسر هستی، تو مادر هستی، تو زن هستی، تو خانم هستی، تو به من راست گو، تو مادری همین مؤمنه هستی. به من گو که همین زن از جدایی شوهر تا چند وقت طاقت میتواند کردن، آخران این مهلت شگو. حضرت حفصه مادر من گفتن یا امیرالمومنین پدر بزرگوار، 4 ماه زن میتونه خوشه به شوهر نگاه داره، این زنهای شوهردار. بعد از 4 ماه که گذشت، ماه 5م و 6م بی طاقت میشه، احتمال است این که برای خطا رو و خیانت کند، زیرا دیگه خوش کنترل کرده نمیتواند. خلاصه عقلش دیگر نمیتواند که پیش راه شهوت و نفس گیرد، احتمال است خیانت کند. 4 ماه فهمیده زندارا غمی زناتان نکو خورید. حضرت آمدن فرمان برآوردن تمامی سردارای لشکر که کسانی که در خطای فرانت هستند
همسر در خانه داشته باشن از 4 ماه زاید اونها رو منع نکنید. 4 ماه کشید گردانده به وطن روان کنید، جاشانده قوه های نو برید، برای خاطری که زنهای مسلمان به شوهراشان خیانت نکنند و بیکار نشان. بنابر کدام همسر داره شوهرای عزیز، همسراتان فراموش نکنید. لااقل شما در 10 ماهگی روید که همین 2 ماه پیش او دستت خرسان شود و با بیایید. اما 2 سال و 3 سال و 5 سال و یک خیل ناجوان مرد پیش من، یک بچه، یک خانم به پسرچی دویم میخواندگیش خطرف، والله قسم حانسی های گو حضرت ایشان من این بچه مست. من شوهر کردم، گفت 40 روز 45 روز شوهرم قتیم استاد، همون رفتگی الان تا حاضر نامده است، بچهش دویم میخوانه نامده است. من این خیلی ناجوان مردم هستن. حیف جوان مرده که خود در اینجا راحت کند و همسر رو در اونجا عذاب روحی کشد. اگر رفتون نمیتونی جوان مردی کردن، نمیتونی همسری کردن، نمیتونی او رو تأمین کردن، مردانه طلاقش کن. یک طلاق او بیچاره کل معلقه در بین آسمان و زمین نگردن. اگر خواهی باز که رفتی میتونی با گشتگیریش یک طلاقی کردی، 3 ماه پسای 3 سال پسای اگر زنی با وفا باشد برات ایستاد. لیکن که نخواستی او عده‌اش برات شوهر کند ده. مگر او در دام تو چسبیدگی است تو اینجا راحت کنی و اونجا عذاب کشد. خدا قرآن ده برای ما این نهی میکند ولا تذروها کالمعلقه، زنها تان بین آسمان و زمین معلق نگاه نداره، نه زنشان میکنه که او راحت کند، نه سرشان میتید که او جدا شود و شوهر کند. مسلمان نباید این کار کند. انشاءالله گمان دارم در بین شما این تو مردهای و این تو جوانهای بیناموس نبودگی است. همه شما انشاءالله جوانهای بغیرت و بناموس، زیرا که زن شیشه ناموس هر مرد است. هیچ مرد نمیخواد که همسرش ناراحت شود و همسرش خیانت پیشه شود و به خودش و به فرزنداش خیانت کنه. خواهش میکنم عزیزان من نصیحت من فراموش نکنه. همسراتان با صدای تلفنتان با مهربانی و نوازش همیشه پرسیدی. یک مادر عزیزه که خود حاجیه بود از این سحر از پیش سیرک نزد من آمده بود شکایت از فرزندش که فرزندی داشته است به نام بهادور و این فرزندش از کوچه قراتگینسکی همسر یعنی کلین اختیار کرده بود است براش. بعد از 1 سال زندگی میگوید چی نامعقولی کردن خوب و کمپیر است که سحر و جادوی بسیاری برای من به اینها قدر باور ندارم. بچه میگوید از من جدا کردن، هر باری که فرزندم خانه بیاد من همچون همسر حقارت میکنند، مادر فلان کنم، آنت فلان کنم، دهنت فلان کنم. بابا جان میگه من یک بچه کلام کردم خود دیگه منگیش باید است و خرسال، من شوهر ندارم. همه آرزوم امیدم همین بچم بود، اما برای همسرش از خانه من برآمده رفته خانه خسرش و هر باری هم که بیاد حالی من همین است که دشتمی زنانه برای من میتیند. خوب من گفتم مادر عزیز در حق دعای خیر کن، انشاءالله خوب میشود، روز صبر کن. خوب مادر از باز میگیرید. من گفتم اگر من به جای تو مادر باشم او را هرگز یاد نمیکنم، او برود دفع شود به جای رود. لیکن مادر باز دلش میسوخته است. آب دیدش جاری شد ایستاده است، گفته ایستاده است که بابا جان از منبر دعا کنه خداوند فرزند من انصاف دیدو نزد من بیاد همچون مادر من احترام کنه. بچه های عزیز دیده الله مادر این بهادوره خسروش میرزا نام داشته است، معلا اساس سراغش قربه برای من نگوشد مادرم بیروناده باشد، با لباسی سفید اسلامی است، حجاب دارد. خسروش میرزا نام دارد و تو خودش بهادور خاننگو پیش سیرک است. من برای این بهادر خطاب میگم مادر عزیز، اون مادر تو را به این آرزو امید کلام کرده بود، به دنیا آورده بود که تو در وقت پیری دستیار او میشوی، تو در وقت پیری او را مهربانی و نوازش میکنی، تو او را در وقت پیری آب طهارت میدی، در وقت محتاجی تو کار میکنی، او را میخورانی و میپوشانی. و تو را به این امید کلام کرده بود، نه به او
فرزندای تو کسی همسرت حرامی است منتظر باش که ان همون آزاره ان همون حقارته ان همون دشنام تو از بچه و دخترات ببینی. تو امروز مادندی همین مادر آبی چشمت قطار آبی دیده ها جاری نزدی کسی میری شکایت از بچه هات میکنی. مادر عزیز بخواد که برای زن شده مادر تو پردایی، برای زن شده مادر تو حقارت کنی. خدا در قرآن تو چی میگوید؟ ولا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا کریما. به سوی مادر و پدر اف نگو، به سوی پدر و مادر چشم علا نکن، به سوی پدر و مادر دست نافشان، بلکه با مهربانی و نوازش به او مراسا کن، به او صحبت کن. این است امر خدا. مادر عزیز حالا هم فرصت داری مادر برای تو التماس دعا کردن نزد منم خداوند تو رو هدایت کند، خداوند محبت مادر در دل بیدار کند و روی دست پای مادر تو بوسه کنی، هم خدمت مادر کن، هم میلش با همسرت زندگی کن. من تو رو نمیگویم همسر جدا شو، همسرت هم احترام کن اما مادر تو زایدتر حرمت کن. همسر میابی امروز او رو سر دبای از دیگه میگیری، امروز آنقدر دخترها زیاد شدن که به پول دستم میگیری جوانی خوب، اما دام که مادر نمیابی، همین روز که مادر چشم پوشید از آدم دیگه رو نمیابی. تو بهادر دادر عزیز حالا هم فرصت داری. مادر شاید علی خانه نرفته است، در راه است. با بدین دلم برای عشق مادر میسوزد که به خاطر تو فرزند ناخلاف مادر عشق میریزد. بنابر رسول اکرم من خدا لعنت کند کسی را که مادرش لعنت بکند. لعن الله من سب والدی. خدا لعنت کند، از رحمتش دور کند، از زندگی بے نصیبش کند کسی که پدر مادر دشنام میکرد، پدر مادر لعنت میکند. مادر جان حالا هم فرصت داری در مادرت دستاشو بوسه کن، توبه کن. خدا انشاءالله مادر دلش مهربان است، توبه تو رو قبول میکند، گناه تو رو میگذرد. مادر که از تو راضی شد انشاءالله خدا هم از تو راضی میشود. دعا کنیم پروردگاریم به خاطر این آب دیده های مادر خدایا تو مقلب القلوبی دلی بهادر به سوی مادرش مایل گردان. خداوند محبت مادر و محبت برادراش در دل او بیدار کن. خدای فرزند صالح و فرزند خدمتگار